از کردستان به ما میپیونده روی خط 2. آقای علی سلام به شما. شما چی فکر می‌کنید در مورد ترکیب هیئت مدیره های این دو تا تیم؟ سلام عرض می‌کنم خدمت شما. ببینید خانم پول، من یک عقیده‌ای دارم در ورزش ما مخصوصا ایران بحث‌های حاشیه‌ای همیشه به همین چیز دست می‌زده و اصل بحث ما سوال بود. شما ببینید تیم استقلال و پرسپولیس همیشه حاشیه‌ساز بودن و این حاشیه‌ها بودن که اصل فوتبال و ورزش رو زیر سوال بردن. بعضی اوقات این خود حاشیه‌ها نیستن که مهمن، این جذابیت اون حاشیه‌هاست که می‌تونه ورزش رو زیر سوال ببره. چرا فکر می‌کنید این حاشیه‌ها انقدر در صفحه اصلی اومده، انقدر تمرکز همه روی این حاشیه هاست به جای اصل بازی؟ بله ببینید من یک مثال میزنم تا بعد روشن بشه. نمونه اصلی که به حاشیه رفته خانم تجاوز صادق ثواب شما از آقای علی از کردستان دارین از حرفای بی ربط میزنین لطفا. رفتیم تا شنبه با نوبت شماهای بعدی که البته من نیستم، باز دارم میرم تعطیلات، ولی شما مواظب خودتون باشین تا اون موقع.